أين وي حيدري أين وي حيدري حضرت مرحب شگان أين وي حضرت حيدر مرحب فگان نور دل فاطمة نور دل فاطمة حضرت ابن الحسن خون رگت حيدري مثل علي أكبري خون رگت حيدري مثل علي أكبري کرده تو را مجتبی نظر شاهی کفن حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد مدد أين بوي در جمال أين بوي در جمال أي علوي در قتال أي علوي در قتال باز بگو یا علی ریشه دشمن ستان راهی میدان شدی تا که رجز خان شدی ذکری علی یا علی بود تو را در دهان حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد سر به زمین بی بدیل سر به زمین بی بدیل دشمن تان شد ذلیل دشمن تان شد ذلیل لشکری کوفه گرفت پاسخ دندان شکن لشکری کوفه گرفت پاسخ دندان شکن بود وجودت عجیب بود وجودت عجیب بایل ام البنین کرده تو را آشنا با هنر تن بتن حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد أين بوي در جمال أين بوي در جمال أي علوي در قتال باز بگو یا علی ریشه دشمن ستان راهی میدان شدی راهی میدان شدی تا که رجز خان شدی ذکری علی یا علی بود تو را در دهان ذکری علی یا علی بود تو را در دهان حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد سر به زمین بی بدیل سر به زمین بی بدیل دشمن تان شد ذلیل دشمن تان شد ذلیل لشکری کوفه گرفت پاسخ دندان شکن بود وجودت عجیب بود وجودت عجیب بایل ام البنین کرده تو را آشنا با هنر تن بتن حضرت قاسم مدد حضرت قاسم مدد دلم هوایی شده امشب که نینوایی شده امشب بیاد بین الحرمینت کرب و بلایی شده امشب مرا ببر کرب و بلا آقا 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 دلم هوایی شده امشب که نینوایی شده امشب که نینوایی شده امشب بیاد بین الحرمینت کرب و بلایی شده امشب مرا ببر کرب و بلا آقا مرا ببر کرب و بلا آقا مرا ببر کرب و بلا آقا
که نینوایی شده امشب بیان بین الحرمین کرب و بلایی شده امشب فاطمه در هر شب جمعه آید به دیدار حسینش فدای خاک پای زهرا فدای زوار حسینش مرا ببر کرب و بلا آقا حسن خطاب هر دعایم حسن خطاب هر دعایم ذکر توسل و بکایم خسته شدم ز